هر کی مهمان را گرامی میکند خاطر بر نگنامی میکند. حرمت مهمان بلند است. یک بار دیگر مهمانای زمان خوش آمدند، خداها خوش آمدند. خب امروز به خاطر آبادی بزم، یعنی که لفظ خوش گفتن خوش است گر شخص عادت میکند جسم و جانی کسی حرف دوست راحت میکند. در حضور دوستان گویند سخنهای لطیف، خنده هم داروست انسان را تبابت میکند. یک قرصق میزنیم اول رو به گروهی تلویزیونی محفل را میزنیم. بابای مرگان آمدن رنگ اورگان پیشی ما کی اومده دم نزد شد بچه اینو خب نیست خنداب تا بزار ای رحمت اگر میدان برامدم سفرجان یک آدم یک قدی درست کفته سمشن نمی اومه مبارک باشه انا اصلا نجانم نویری خود من فاروق جان که دوخ کرد نی نویرو من مبارک باشه این خلصت یا مبارک ای فاروق جان این زحمت کشیده ای جوش میخیزم ای بچم تو ایروز شهید تو ایروز فقط انا ببین خرسندی یارو دوستا رو در روزی جفتشوی شما چه خرسندی کردین انا می خرسند شو که خرسندی تو آخری حیاتون برسه بچم به قدر یکدیگرتون برسید به قدر یکدیگرتون برسید مراد مقصد نیکتون برسید بچم من نمیدونم عیر زیاد شما تو چی بگم ای بابا ای عرش و کرسی لباس به من یک دعا به تو روز میدید چلی تو پلنگ چی میگی چی رو دامتی؟ فاروق جان کتی ملیکه اوور بشی بگو حالی من خوب میسون در کنم بشی بگو بشی بگو خب یا دعا به تمشید مای ای بار خدای عرش و کرسی شش چیز به اونا عطا فرستی ایمان و امان و تندرستی علم و عمل و فراخ دستی باقی صاحبی فرزندای صالح شوین و علمی به منفیت الله اکبر بشینه فاروق جان بشینین این تو پلنگی نمره چیه گفته میه می یک گوش کنم شکلی هیچی نه آخران همسیفم این همه فاروق بود همه هم زن گریم وی من زن نمیدیدم همه فاروق همسیف تا وی این همه آخران هم بودی همه زن گریم اینه بهادر جان آورده اینا دیگه وی خیلی و رنگی تو نیست و خیلی تو خیلی برش همسیف من قبول چی نیه داری بگو گفتم اوخی زن تیمورا وی زن بتنی نه بچه اینو متر زن میتون مایلش زن میتون تو نکه تو یکا خوش کرده داری اوخی کردم داری خوش کردم این تو پلنگ جونی من زنگیر شده زنگیر افتر نخوی زنگیر که باشی بچم بره رسیه $3000 کار که بیار ایجاد کیسی ما در اندو انا ما ممکن نمیشه جانی ما پول کار کرده زن بتم تو $3000 $3000 اومه $3000 کار کنم بیام کو اکی اصلا میتونم همه هم زن میتیم اکی اصلا نه شخمات کالا میفروشه کو کالا پوچه کالا پوچه میفروشه کالا پوچه با استخوان مزری مخبره کو میخری کو بچه خوش رو گفتی اشتهام آمده بچه $3000 بیارم چیکار میکنی گفتی؟ اوخی اکی اصلا میتونم همه هم زن میتیم میگم یافته آدم شه حالی تو اصلا اونو نشناسی چخلی؟ باید $3000 به تشکو خودش زن میگیره یافته آدم شه اگر $1,000 بیام اکی اصلا نیو بهادر جان بتم بهادر جان $1,000 بیام زن میوه نه که ای سکن خیلی سکن خیلی چیه؟ دویم دست داو دویم دست؟ $1,000 به چی میری بچم تی یک پوی میگی $3000 گفتی سام $3000 فهمیدی؟ فهمیدم خیلی زنگیر هستی ما باید سازی در درونی کلو چی من نمیدازی که ما بفهمم تو زنگیر شدی زن بتون تا سازی؟ چند درماندمون اما خونم گریف باید مایده از کباش کن بچه خیلی
مایه همش خوش کرده دارم گفتی ها خوش کرده دارم یافتی ayçili همین تو پلنگی برم یاد خوش کرده یا مایه یافت باشی بگم نامش چیه ای کجا میشه و دختری کیه بس هم میگلاونی مومد داری یا کی نداره نداره کو اول نمی بابی جان همون دختر میبینم کو این همین میبینم کو میگم یکان چی بگم کو این همین زبانم لال میمونه این همین شک میشم چوه کو اوه حتی چوما باشیم چیکار چرا نمیگم خیلی مامان بگی این همین دختر که میبینی کو این همین دختر که میبینی کو این همین قبلان میاموری این همین کوشوی پایواز این همین دختر که میبینی کو بابی این همین دیوانه داف کشی سب کپی گفتی دیوانه نگیه چوه نمیشه او چوه همین خودت کم نیستی با میاد دیوانی دیگر خونه بیاد نه فهمیدی بابی چه دختر که میبینی کو قد بلند خوشوی پایوان این همین این همین دختر میبینی کو حیوانه داف کشی نمیشه چوه او بالای برای چی؟ وی حیوانه بگی چه حیوان آقلایی که رو دام خود نمیشه ای بابی ما اصلی هفته موندگه بابی چه بگی؟ ما بچه های اصلی بیستیان یک قسم مونده یک قسم یک قسم همین دخترکای خوشبوی با تب دیر مانه کو حیوان میگه همه بابای مرا دیدم دختری باد بوده انا وای میگه تر یک نگاه کتی شناخته بوده با گفته که دوخی بر بوی خار کنم نه خیلی دوخی نگیشه چوه؟ همین خودت قوتش در راست به بوی خر پیدا میشه بچه چیکار میکنی من؟ آخه شما به شوخی دخترایی به تعبیدی با تعبیدی ما خوش رو کاره یک قسمون حیوان میگی حیوان خوش رو کار به تعبیدی تو پلنگ جان ایگا پا گفتی دوره های جوانی خودم به خاطرم زد تو پلنگ جان در دوره های جوانیم بچم همین حیوانی که مومد بود اینمی حاضرم اگر مومد یا اسم کود بکشکو ای فایده حیوانی خوب نیست چیکار میکنی؟ انا که بچمون هر دستی به دست میکنیم راست پیش حیوانی ما میریم انا قدی حیوانی ما یک مسئلات میکنیم و میریم بسری حیوانی تو میشه انا فاروق جان به نزدیکی توی همسین فکر بیو بهادر میره بهادر جان البته بهادر جان میره دیگه کیه ما بللشکی همویو چی؟ بللشکی بهادر جان انا که برای ای چی یا شعباچی دیگه ما سر سودایس نیست؟ نه تو نه سودایس این بچه فریدون جونه مبارک با این قدی فاروق جان پریپوتت کردم میگم فاروق جان توی سنیتی این سودایس جان دارم دایش دارم مبارک باشه انا خدا میگه که خداوند سودایس جانا صاحبی بخت سفید فرزندای سال علمی و ایمان در دنیا و آخرت کنم صاحبی علمی به منفعت شود الله اکبر سودایس جان السلام علیکم سودایس خیلی سلام میکنه میتونیسته خیلی اکا سودایس جان همه دعایی نیکه گفته ما یک چی دیگه بگیم نگیم نمیدونم که خیلی اکا خداوند خودش علمی به منفعتش صاحبی مومی بسیار شود الله کجا میری؟ نه اگر یه گنجه سرکمپیر باشه من برم لبه آفرین گفته سودایس جان مبارک باشه خداوند نصیب کنه که در توی خاندار شریف هم نصیب روزی کنه که اشتراک کنم بچه که طلایی بدهی ما برم نگاه کشه اکر بینید یکن عقل میداشت که یکن ترمومو میگو این شما که میشه مبارک باشه این خرسندی ها مبارک باشه بلدکیات یکن ترمومو میگفتی
خنده تو بزن برای ما فرق نداره برای ما فرق داره همه نمیره کمشه محمد شما نمیره هم بشه بخورای شی همه تنها خدمات بمراد از یک برسونه الله اکبر سلامت بشه نمیره کایی تو بیش در دوره های جوانیم برای کمپین مومنتون میخوام که دوالای گردی حولیتان چپ شوا رفت و آمدی خانی شمایت شوا هرگه که بروی حولیتان میگردی جان ای حسن جمالی تو دلم دوت شوا آچت بگو جان دیگه کیر میگه هیچ که رو گفته نمیتونه یک جهان تشکر بابای مرگن سلامت باشین سلامت باشین برای همین نویری درازه که یک خرسک بزنید خب محفل عاشقانه دوام دارد یک قرصک به افتخار بابای مرگن میزنه که با هنر خودی محفل را نوروزی ها بخشیدن و این از ها باز آن هنرمند تکرار نشونده ستاره محبوب و درخشان تاجی بهادری قفازات بهادرانه محفل ارائه میکنند. تشکر زیاد بار دیگر از نام برادران که نزد ما اومدن دوستای ما برادران از جهان دوام عروس هم مبارکباد میگم و سرود موافق طلب شما دوستای عزیز مرحبا. وفایارم کرده غم دارم پیش بایشنا از دل زارم بی وفایارم کرده غم دارم پیش بایشنا از دل زارم چی بود زنی چرخی کبود شد نشانه دی هرچی بود و نبود بین ما چی بود زنی چرخی کبود شد نشانه دی هرچی بود و نبود مرزیقم دارم روز و شب دارم عشق خود دارم سینه‌ام چو خون مرزیقم دارم ای وفا یارم کرده غم دارم بشنو یا شنو از دل زارم بشنو آشنا
بذارم بله درست بذاری تو بر جانم زدم چمچین چاک گیری باری تو بر جانم زدم شدم و این چی را بذاری تو بر جانم زدم چمچین چاک گیری باری تو بر جانم زدم پیرهن گلتن گل است گل بیدار پیرهن گلتن گل است گل بیدار دست گل پا گل بدن گل چهره گل رخسار گل دست گل پا گل بدن گل چهره گل رخسار پاسی گوشت نمایان میکنی خانه چندی مسلمانت ویران میکنی کاکل درست پاسی گوشت نمایان میکنی خانه چندی مسلمانت ویران میکنی پیرهن گلتن گل است گل بیدار پیرهن گلتن گل است گل بیدار دست گل پا گل بدن گل چهره گل رخسار دست گل پا گل بدن گل چهره گل رخسار جانم زدم چمچینی چاکی گیری باری تو بر جانم زدم آرزی خوشیدی تو باری تو بر جانم زدم چمچینی چاکی گیری باری تو بر جانم زدم پیرهن گلتن گل است گل بیدار پیرهن گلتن گل است گل بیدار دست گل پا گل بدن گل چهره گل رخسار دست گل پا گل بدن گل چهره گل رخسار ای خاله برم خاله نخاله چکم ما میبرم دختری و این چکم ای خاله برم خاله خاله چکم ما میبرم دختری و این چکم ای خاله برم خاله نخاله چکم ما میبرم دختری و این چکم ملکی نمیانه شیخانه خاله برم خاله نخاله چکم ای خاله برم خاله نخاله چکم ما میبرم دختری و این چکم روی دم میمانه شیخانه خاله برم خاله نخاله چکم خاله برم خاله نخاله چکم ما میبرم دختری و این چکم جان مرکشته خاله شیخانه خاله برم خاله نخاله چکم خاله برم خاله نخاله چکم ما میبرم دختری و این چکم ای خاله بری رخسانه شیخانه خاله برم خاله نخاله چکم خاله برم خاله نخاله چکم ما میبرم دختری و این چکم جان خاله برم خاله نخاله چکم ما میبرم دختری و این چکم خاله برم خاله نخاله چکم ما میبرم دختری و این چکم Hey!
میای وای خاله خاله برای قالین و قالین چطور برای قالین و قالین چطور برای دختری آیم چطور جیرا میای وای خاله خاله برای قالین و قالین چطور برای قالین و قالین چطور برای دختری آیم جیرا کنو چی باشه خاله خاله برای قالین و قالین چطور وای خاله خاله برای قالین قالین چطور خاله برای قالین قالین چطور مامی برای دختری آیم جان خاله برای قالین قالین چطور مامی برای دختری آیم چطور خاله برای قالین قالین چطور مامی برای دختری آیم چطور من مفتاری دوستای دومار Сегодня мы с тобой кайфуем, а я опять тебя целую и вспоминаю ни о чем. Кайфуем, тебя сам себе ревную, да просто мы с тобой кайфуем и вспоминая ни о чем. Тихо, сердце бьется от любви. Ты расслабься и в глаза мне посмотри. В этот вечер нам с тобою по пути некрасивой такой не найти. Кайфуем, сегодня мы с тобой кайфуем, а я опять тебя целую и вспоминаю ни о чем. Кайфуем, я сам себе ревную, да просто мы с тобой кайфуем и вспоминая ни о чем. Baixai zurume, bakeshima, bio bio. Aşama zurume, baixai zurume, bakeshima, bio bio. Ayarım bio, kaydarım bio. Akılmaydı tudara, sazovarım bio. Ayarım bio, kaydarım bio. Akılmaydı tudara, sazovarım. Bio bio, bio bio, ayarım bio, kaydarım bio, adilmayı tudara, sazovarım bio, ayarım bio, kaydarım bio, adilmayı tudara, sazovarım bio. Nakna, mana işim acıda nakna, nakna, mana işim acıda nakna. Ay vur mekna, ey zamine çukur mekna, ey vur mekna, ey zamine çukur mekna, ey cubon mekna, ey lazon mekna, ey cubon mekna, ey lazon.